به نام خدایی که از شدت حضور ناپیداست. خدا رو 100,000 بار شکر. امیدوارم هر کجا که هستی دلیل هایی رو بتونی برای خودت پیدا کنی که شاکر خداوند باشی. امروز خدا رو شکر میکنم به خاطر این سیستمی که دارم، این میکروفونی که دارم و این فرصت رو دارم که روزانه پیامی رو که دریافت میکنم با تو به اشتراک بذارم و این باعث میشه که من صدای خودم رو دوباره بشنوم. نمودش روی زندگی من اینه که اون موقع دیگه خیلی درگیر مسائل و دغدغه‌ها نمیشم. دیگه موقعی که اون مقدار پولی که تو حساب بانکیم دارم از اون حد استانداردی که امنیت خاطر واسم درست میکنه تو ذهنم میادش پایین‌تر، دچار ترس نمیشم، دچار دلهره نمیشم. میدونم اونی که حواسش به همه مسائل هست میدونه که منو چجوری بی نیاز نگه داره. چرا؟ چون که به گذشتم که نگاه میکنم همش شاهد و شهودیه برای اینه که هیچ جا لنگ نموندم. خدا رو 100,000 بار شکر. امیدوارم اون روشنبینی و لازم رو داشته باشی، اون آگاهی که تو زندگی لازم هست و داشته باشی که بتونی خودت حال خودتو بالانس نگه داری. قراره توی این ویدیو از هیاهو و شلوغیا فاصله بگیریم تا چند دقیقه رو همسفر کلام لسان و غیب حافظ شیراز باشیم. اگر به تازگی وارد چنل شدی بر حسب ادب و وظیفه بهت خیر مقدم میگم. اگرم از رفقای قدیمی هستی که دیگه بازی و بلدی، با هم دیگه میریم تو دل ماجرا تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ امروز چه پیامی برام داره. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی، یعنی تمرکز کنی، تخیل کنی، تجسم کنی برای اون چه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. با من همراه باش. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل امروز. کنون که بر کف گل جام باده صاف است، به 100,000 زبان بلبلش در اوصاف است. بخواه دفتر اشعار و راه صحرا گیر، چه وقت مدرسه و بحث کشف کشاف است. فقیه مدرسه دی مست بود و فتوا داد که می حرام ولی به ز مال اوقاف است. به درد و صاف تو را حکم نیست، خوش درکش که هرچه ساقی ما کرد عین الطاف است. ببر ز خلق و چو عنقا قیاس کار بگیر، که صیت گوشه نشینان ز قاف تا قاف است. حدیث مدعیان و خیال همکاران، همان حکایت زردوز و بور یاباف است. خموش حافظ و این نکته های چون زر سرخ نگاه دار، که قلاب شهر صراف است. بیا با هم بریم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل. غزل 44 حافظ در بهاران و شروع سال سروده شده و حافظ چند بار از جفای مدعیان و ریاکاران شکوه میکنه. پیام یه کمی شاید فکر کنی اغراق‌آمیز باشه، فکر کنی شاید با خودت بگی که چجوریه همش وعده وعیده، ولی روزی که برات اتفاق بیفته اگر این پیامو شنیده باشی شاید
اشک توی چشمات حلقه بزنه. پیام به صراحت داره میگه اونقدر تو زندگیت موفق میشی که همه دیگه میشناسنت و اسمت سر زبوناست. شاید واسه عجیب باشه این اتفاق. میگه از افراد چاپلوس و متملق دوری کن تا از حسادت اونها در امان باشی. پیام ازت میخواد که مراقب باشی، آگاه باشی، هوشیار باشی و با مشورت کردن خودتو کمتر به درد سر بندازی. مراقب باش که حسودا تو رو به درد سر نندازن. با خدا باش تا از هر گزندی دور بمونی و موفقیتت پایدار باشه. این تذکر و پیام داره بهت میگه، دلیلش هم اینه که میگه تا زمانی که انسان توی موقعیت مناسب قرار داره و به یک نقطه ای از موفقیت و سعادت میرسه، این که دور و برش شلوغ باشه چیز عجیبی نیستش که. و از اونجایی که قرار دوستان بسیاری دور و برت قرار بگیرن، چقدر خوبه که بدونی اگر در روزهای سختی بودی یا الان در روزهای سختی هستی، الان کی کنارته، الان کی حواسش بهت هست و اینجوری میتونی قدر دوستان و رفقای واقعی خودتو بدونی. اگر در چند روز آینده مسافرتی بهت پیشنهاد شد، حتما استقبال کن که نفع شما در این سفره. اما در حساب و کتاب خودت دقت بسیار داشته باش و خیلی مراقب باش که مال حرومی از جایی توی زندگیت نیاد، که مال حروم مثل آتیشیه که به زندگی انسان میفته. ظاهراً توی چند روز گذشته با یکی از نزدیکانت بحث کردی و بدون که خیلی دوستت داره و توقع اینه که ازش دلجویی کنی. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودی. یا رب این قافله را لطف ازل بدرقه باد. پوینده باشی و پایدار.